این من بارها از در عربستانم در مناظراتم بارها سوال کردم ولی جوابی نتونستم بشنوم. گفتن آقا بعداً جواب میدیم. حالا از اون جواب الان نزدیک 10-15 سال میگذره جواب نیامده. آقا شما این همه روایات در فضیلت آقای ابوبکر، آقای عمر، حتی پیغمبر میگه لولم ابعث لبعث عمر ابن الخطاب، اگر من مبعوث نمی شدم تنها کسی که شایستگی داشت که به نام پیغمبر مبعوث بشه عمر ابن الخطاب بوده. من در معراج تو عرش دیدم در گوشه عرش اسم من نوشته شده، اسم ابوبکر و عمر و عثمان نوشته شده، اسم علی نبود اونجا، اسم ستا بود اینجا. خب بزرگواران عزیزان اهل سنت به قول میگن کج بنشینیم راست حرف بزنیم. من یک جواب بدن. اگر اینم جواب بده من 10 میلیون جایزه میدم بهشون. اون 5 میلیون 10 میلیون جایزه میدم. اگر این روایت از پیغمبر صادر شده بود چرا در سقیفه که مهاجرین انصار سر کله هم میکوبیدن؟ سعد ابن عباده را میگفتن اقتلوا فانه منافق، بکشید. عبارت خلیفه دوم دیگه، بکشید سعد ابن عباده را، این منافقه. حباب بن منذر رو با مش زد دندانهاش خرد شد. خب اونجا به جای این سر صداها داد بیدادها می آمدن 4 تا از این روایت ها رو نقل میکردن. و پیغمبر درباره ابوبکر اینی گفته، درباره نمیدونم خلیفه دوم اینی گفته. خب مهاجرین آدم های معقولی بودن. وقتی پیغمبر آمده نسبت به ابوبکر این همه فضائل نسبت به خلیفه دوم و سوم، خب اینها رو مردم قبول میکردن. چرا نگفتن اینها؟ چرا دیگر افرادی که تو سقیفه بودن هیچ کدامشون نگفتن با ما از پیغمبر شنیدیم فرموده برای شما عرض کنم در بهشت در کنار من آقای ابوبکر هست و عمر هست و عثمان هست و در عرش اینطوری هست و چنین چنان هست و خب اینها چرا اونجا نگفت کسی؟ جاش همونجا بود که بخوان اولین جا ضروری ترین جا برای خرج این احادیث تو سقیفه بود. چرا اونجا مطرح نکردن؟ خلیفه کنن دیگه، باید اونجا مطرح بشه. و خلیفه دوم رو میخوان خلیفه کنن، همه اعتراض میکنن. صحابه، مهاجرین، امیرالمومنین طلحه و زبیر میگن یا ابابکر انک ولیت علینا رجلا فظا غلیظا، تو داری عمر ابن الخطابی که بد اخلاق و تند بر ما مسلط میکنی، ماذا تقول لربک، جواب خدا را چی میخوای بدی؟ خب همونجا آقای ابوبکر میگفت آقا این چه حرف شما میزنید؟ عمر نه تنها خلیفه بلکه شایستگی داشت پیغمبر بشه. پیغمبر فرموده لولم ابعث لبعث عمر ابن الخطاب. خب چرا اونجا از این روایت ها رو مطرح نکرد آقای ابوبکر؟ سوال بعدی، این مردمی که جمع شدن عثمان رو به قتل رساندن، خب این همه فضائل از عثمان نقل کردید، یعنی شاید 10 برابر ابوبکر و عمر در رابطه با عثمان روایت ما داریم. صحیح بخاری، صحیح مسلم، سنن نسائی، ابو داوود، ترمذی، ابن ماجه، موطأ مالک، همه مملوه. خب اونجا آقای عثمان، دامادشون، همسرشون و غیره طرفدارایی هم داشته دیگه عثمان دیگه، چرا ما ندیدیم در تاریخ یک نفر بیاد از این فضائل رو برای مردم نقل کنه؟ این افرادی که جمع شدن دارن خلیفه پیغمبر رو دارن میکشن دیگه. بگه آقا درباره من پیغمبر اینی گفته، اینی گفته، اینی گفته. خب اونایی که آمده بودن که لامذهب که نبودن. به عبارت طبری و ابن اسیر اینا هم صحابه بودن. صحابه در مدینه نامه نوشتن به همه اصحابی که در اطراف اکناف بودن آقا جمع شد بیایید اینجا، خلاصه ما میخوام خلیفه را بکشیم، خلیفه دین پیغمبر رو ضایع کرده. جمع شدن و آقای عثمان رو کشتن. چرا اونجا عثمان نائله همسرش که زدن دستش رو قطع کردن و جسارت وقیحی کردن جلوی عثمان، برای شما عرض کنم اونجا یک نفر نیامد از این روایات نقل کنه. یک سوالی است، امیدواریم که این رو عزیزان اهل سنت ما میشنون یا اگر دوستان ما کلیپی درست کردن
این رو به صورت کلیپ در بیارن. این جواب سوال است، جواب بیارن برای ما که آقا این روایت ها در عصر این خلفا چرا مطرح نشده؟ حالا شاید بگن آقا این همه مطالب چرا علی نگفته سلام الله علیه؟ بله. ولی ما از کتب شما، از کتب شیعه بیایید من روایات متعدد بیارم که امیرالمؤمنین در زمان پیغمبر فرموده خلیفه پیغمبر منم. در اون عصری که سقیفه تشکیل شده سلمان میاد خبر میده امیرالمؤمنین نسبنی رسول الله یوم قدیرکم. روز دوم یا سوم خلافت ابوبکر امیرالمؤمنین آمده مسجد فضائل خودش رو نقل کرده. روز هفتم رحلت پیغمبر امیرالمؤمنین آمده احادیث مربوط به فضائل و مربوط به خلافت خودش نقل کرده. در قضیه شورای 6 نفره بنا به نقل ابن مردوی، مناقب خوارزمی، قاضی عزیزالدین ایجی و غیره امیرالمؤمنین در جمع اون 5 نفر طلحه، زبیر، عبدالرحمن ابن عوف، عثمان، سعد ابن ابی وقاص حدود نزدیک 70 فضیلت برای خودش و دلیل خلافتش مطرح کرده. در زمان عثمان در مسجد النبی در جمع بیش از 200 نفر اونجا نزدیک 40-50 تا از فضائلش رو نقل کرده. خب شما بفرمایید جناب آقای خلیفه اول، دوم، سوم در دوران خلافتشون که 2 تا روایت از فضائل خودشون بالای من ندیدم، یعنی بنده عرض من ندیدم. حال اگر دارید بیارید ببینیم که واقعا اینها هم از فضائلشون دلیل خلافتشون مطرح فرمودن یا نه. بسیار